روزی که این اتفاق افتاد همکارا داخل دفتر نشسته بودن، عده‌ای از بچه‌ها وسط حیاط، چون زنگ تفریح بود، ما هم اینجا کنار پنجره وایساده بودم، داشتیم با همکارا صحبت می‌کردیم. روزی که این اتفاق افتاد من دقیقاً همینجا وایساده بودم، رو به بچه‌ها بودم. مولویایی که حالا یه تعداد مولویا کنارم بودن و هدایت راهنماییشون می‌کردیم، اون بچه‌ها رو تحویل میدادیم می‌بردن. ما همون لحظه دیگه بچه‌ها رو داشتیم میفرستادیم سر کلاس. یکی از همکارامون هم دقیقاً این قسمت حیاط و اینکه خورده استرس بچه‌ها کم بشه داشت با بچه‌ها بازی می‌کرد اینجا. بچه‌ها داشتن میومدن سمت کلاس که یه دفعه یه صدای واقعاً مهیبی شنیده شد. صدای اون انفجاری که یه طرف صدای جیغ بچه‌ها اصلا نمیدونستن چه کار کنن، کجا برن، هر کدومشون یه طرف میدویدن. به محضی که از در اومدیم بیرون، توی راهرو اومدم اینور، همکارامون که تو حیاط وایساده بودن با بچه‌ها بودن، دیدیم اومدن، این در رو باز کردیم، بچه‌ها اومدن تو، همه رو آوردیم جای پناه که باز جایی که ما فکر می‌کردیم احتمال داره دوباره بازم یه راکتی چیزی بزنن. بعد از اینکه این اتفاق افتاد یه تعداد بچه‌ها رو من اینجا آروم کردم، اومدم اینجا رو به بیرون. اول احساس می‌کردم که دانش آموز اونجا از ترسشه، شاید خوابیده، بریم بالا سرش که بیاریم. در رو باز کردیم، بچه‌ها رفتن که اون همکارم که تو حیاط بود یه دفعه زبونش بند اومده بود، با دست اشاره کرد اون قسمت حیاط. حقیقتش من برگشتم دیدم یکی از بچه‌هامون اونجا افتاده. گفتیم که بریم بیاریمش. آقای فلار رفت بالا سرش، رفتم بالا سرش. آقای بختیار روشنم رفت، دیدیم همونجا تموم کرده بود، همونجا شهید شده بود. نیله دکل مخابراتی که بالای تپه بود از شدت انفجار اومده خورد سرش. پدر مادرش بنده خدا اومد داخل مدرسه دنبال پسرش میچرخید. اون لحظه واقعا بار اول من بهش گفتم فرستادیم رفته، معیار رفته، ولی دوباره دیگه اومد، دیگه طاقت نیاوردم، گفتم که بچه اینجا افتاده، دیگه تموم شده بود، شهید شده بود. هر چقدر شیوه گریه زاری داد و فریاد، شهید شده بود. بعد از اون پدرش اومد، نتونستم به پدر بگم چون بچه رو برده بودن، نتونستم پدرش گفتم برید خونه، فقط هم تونستم خودم رو نگه دارم پیشش، گریه نکنم، گفتم بره خونه.